با سلام مجدد خدمت بینندگان عزیز برنامه رهای زن، مینو همتی هستم و شما هم نظاره‌گر برنامه رهای زن هستید. یکی از سازمان‌هایی که کماکان همیشه به یاروی پناهجویان شتابده تا بتونن این پناهندگان و پناهجویان از حق پناهندگی خودشون دفاع کنن، سازمان سراسری پناهندگان ایرانی موسوم به بیمرز بوده. فرصتی پیش اومد به دنبال صحبتهایی که داشتم با آقای مظفر پروری در رابطه با کیس و پروندشون، این فرصت پیش اومد که با نماینده سازمان سراسری پناهندگان ایرانی بیمرز در ترکیه با آقای محمد فتوحی به گفتگو بنشینم. به نظر میاد که ارتباط اینترنتی ما هم وصل شده، برقرار شده در ترکیه. با خوش آمدگویی به شما آقای محمد فتوحی، نماینده بیمرز در ترکیه. با درود به شما خانم مینوی همتی و همچنین رفقای تلویزیون رهایی زن و تشکر از سازمان رهایی زن برای تلاشی که در امور انسان دوستانش داره و سلام خدمت بینندگان این تلویزیون. آقای فتوحی، ما از طریق اطلاعی که شما داده بودید از وضعیت پناهجویی به نام مظفر پروری که در ترکیه به اعتصاب غذا دست زده بود، از وضعیت ایشون با خبر شدیم و همچنین با تلاش‌های شما موفق به گفتگو با ایشون شدیم. لطف کنید شما از اقداماتی رو که در رابطه با این کیس با پرونده مشخص آقای مظفر پروری انجام دادی تا کنون و نتایج اون برای بینندگان ما یک توضیحاتی بدید. بله، در مورد اعتصاب غذای آقای مظفر پروری، ایشون مدت 7.5 سال که در ترکیه درخواست پناهندگی دادن و هنوز با درخواستشون موافقتی نشده. ایشون در این مدت مثل بیشتر پناهجوها دچار مشکلات زیادی شدن، از جمله اینکه بعد از مورد تایید واقع نشدن کیسشون و ردی گرفتن دوبار دیپورت میشن و طی این مسائلی که براشون پیش میاد از طرف مقامات جمهوری اسلامی به شدت شکنجه و آزار و اذیت‌های شدیدی واقع میشن و تو زندان نگهداری میشن و ایشون موفق میشه دوباره خودشو به سازمان ملل برسونه و به قول معروف به جان پناهی به اسم یون خودشو معرفی کنه و از این وضعیت خودشو نجات بده برای تو این مدت که متاسفانه باید اینو بگیم ظرف این مدت 7.5 سال آقای مظفر پروری با ارائه مدارکی، چون به قول معروف مدارک زندانی شدنشون تو ایران، مدارک شکنجه شدنشون، احضاریه‌های دادگاهشون، حکم دادگاهیشون و حتی این مدارک رو توی پزشک قانونی ترکیه بررسی کردن و مورد تایید قرار دادن که ایشون شکنجه شدن، مورد آزار قرار گرفتن و ایشون پرونده و کیس سیاسی و فعال سیاسی هستن که اینم حتی برای یون اثبات شده است به گفته که تو همین احتساب به گفته خود مستر جمیل رئیس یون دفتر وان توی ترکیه این مطالب بهشون گفتن. ولی متاسفانه با وجود همه اینها و وجود دفاعیهای خیلی زیاد و با وجود تاییدیهای زیادی از سازمانهای متفاوت حقوق بشری و که تو امر پناهندگی فعالیت میکنن، ایشون هنوز بی جوابن و در بی توجهی کامل از طرف یون قرار دارن و آخرین راه چاره‌ای که دیدن برای خودشون و یعنی به تعبیر دیگه میشه گفت آخرین راهی که برای نجات خودش از این مرگ تدریجی که براش گذاشتن، حکم مرگ تدریجی که براش گذاشتن، این بوده که دست به اعتصاب غذای خشک بزنه و متاسفانه ایشون 5 روز در اعتصاب غذای خشک قرار گرفتن و به شدت به لحاظ جسمی دچار مشکل شدن و که تا الان مجبور شدیم به هر حال ایشونو به اجبار مجبور کنیم که اعتصاب غذاشونو بشکنن.
و حتی پلیس وان نیز ایشون رو صدا زدن و ازشون خواستن که دست از اعتصاب غذاشون به خاطر به خطر افتادن وضعیت جسمیشون بکشن. در غیر این صورت مجبور میشن ایشون رو به بیمارستان انتقال بدن تا جونشون به خطر نیفته. ولی با وصف این یو این هیچ توجهی نکرد. یعنی این کار، این عمل، این وظیفه یو این بوده که برای جان این انسان احترام قائل بشه سبای همه مسائلی که داره، ولی این کار انجام نداد. آقای فتوحی، همطور که عرض کردم در ابتدای برنامه، شما نماینده یه سازمان سراسری پناهندگان در ترکیه هستید. میتونید بگید که چه کارهایی از دست این سازمان، از دست سازمان شما برمیاد برای پناهجویان که در ترکیه هستند و یا در دیگر جاهایی که حول و حوش اونجا هستند و صدای شما رو میشنوند؟ سازمان سراسری پناهندگان ایرانی بیمرز مثل بیشتر سازمان‌های مدافع حقوق پناهندگی تو این زمینه فعالیت میکنه، مشاوره حقوقی میده به لحاظ حقوقی، پناهنده‌ها چه حق و حقوقی دارن، پناهجویان چه حق و حقوقی دارن، در کشور دوم وضعیتشون چجوریه که بعد از انتقال به کشور سوم چه کارهایی رو میتونن انجام بدن، چه حق و حقوقی دارن و اینکه به چه شیوهی میتونن از خودشون دفاع کنن و به بیان این حق و حقوق بپردازن و همچنین به شکایاتشون، به دادنامه هاشون رسیدگی میکنه و اونا رو با سازمان های حقوق بشری و مخصوصا با سازمان UNHCR یا همون کمیساریای عالی پناهندگان حقوق بشر در میون میذاره و دادشون رو به گوش این سازمان ها میرسونه و در این زمینه کیس اونها رو و وضعیت اونها رو حتما بررسی میکنه و بعد از بررسی تاییدیه میده، دفاعیه برای اونا مینویسه و نامه های حمایتی براشون ارسال میکنه و پناهجویان در هر کشوری که هستن میتونن با مراجعه به واحدهای کشوری سازمان بیمرز که از جمله میتونم از واحدهای کشوری این سازمان در بلژیک، نروژ، هلند، سوئد، آلمان، انگلیس و خیلی کشورهای دیگه که الان اسمشون رو نهارم میتونن مراجعه کنن و از این سازمان کمک بگیرن. فرصت ها غنیمت میشموریم و از همینجا اعلام میکنیم اگر پناهجوی بخواد که با شما، با سازمان شما در ارتباط باشه، از چه طرقی میتونه این ارتباط وصل بشه؟ پناهجویان و حتی پناهندگان عزیز میتونن به طریق اینترنتی یا از طریق سایت های اینترنتی که سایت ما همون سایت bimarz.org هستش میتونن با ما در ارتباط باشن و اونجا توضیحات لازم و تو زمینه شیوه ارتباط گیری با ما گذاشتیم که هم به شیوه تلفنی و هم به شیوه پست الکترونیکی میتونن با ما در ارتباط باشن. واحدهای کشوریش تعیین شده و خیلی به سهولت و راحتی پناهجویان میتونن این کار رو انجام بدن و بیشتر با وضعیت خودشون، با شیوه دفاع از خودشون و مشکلاتی که جلو روشونه آشنا بشن و از مشاوره های رفقای ما تو این سازمان بهره بگیرن. محمد فتوحی، با سپاس از اینکه وقتتون رو به ما دادید و با امید همکاری های هرچه بیشتر برای یاری رسوندن به پناهجویان در ترکیه و خصوصا پناهجویان زن در ترکیه، با آرزوی موفقیت. منم با کمال تشکر و سپاس از شما و سازمانتون که صدای به قول معروف یا داد انسانهای ستم دیده و تحت فشار دنیا رو داریم به گوش جهانیان میرسونین و امیدوارم این سازمانتون همیشه همه رفقاشون سرزنده و پاینده و پیروز باشن.